نگاه گریه داری داشت زینب، چه گام استواری داشت زینب، دل با اقتداری داشت زینب، چه آرام و قراری داشت زینب. ندیدم زینب کبرا تر از این، ندیدم زینت بابا تر از این، ندیدم دختر زهرا تر از این، حسینی مذهبی غوغا تر از این. پس از آن که زمین را زیر و رو کرد، سپاه کوفه را بی آبرو کرد، به سمت کربلا خوشحال رو کرد، کمی از خاک را برداشت بو کرد. 40 روز است گریانم حسین جان، چو موی تو پریشانم حسین جان، 40 روز است میخوانم حسین جان، حسین جانم حسین جانم حسین جان، حسین وای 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 حسین.